این واقعه یادگاری از دوران ستم در تاریخ اندلس، اسپانیا است، زمانی که در سال 1492 میلادی غرناطه سقوط کرد و حکمرانان مسیحی فردیناند و ایزابلا مسلمانان را از انجام شعائر دینیشان بازداشتند. جزئیات این واقعه که در تذکره‌های معتبر تاریخی و کتب ادبی آمده چنین است: پس از سقوط غرناطه، با نقض معاهده غرناطه، موجی از جبر و شکنجه علیه مسلمانان آغاز شد. مساجد به کلیسا تبدیل شدند و گفتن اذان با صدای بلند جرمی بزرگ شمرده شد. در چنین شرایطی، حفظ هویت برای مسلمانان به یک چالش بزرگ تبدیل شده بود. این داستان مربوط به مسجدی است که توسط ارتش مسیحی محاصره شده بود و دستور اکید وجود داشت که فریاد بزرگی خداوند، تکبیر، از آنجا بلند نشود. هنگام وقت نماز، جوانی مؤذن با شجاعت تمام از مناره بالا رفت. او همین که اولین صدا را بلند کرد، الله اکبر، الله اکبر، سربازانی که پایین ایستاده بودند فوراً کمان کشیدند و تیری مستقیم بر سینه مؤذن نشست. مؤذن از مناره به پایین پرتاب شد و جان سپرد. در حالی که دشمن گمان می‌کرد صدا خاموش شده است، ناگهان شخص دومی با شتاب پیش آمد و در جای مؤذن بر زمین افتاده ایستاد. او اذان را دقیقاً از همان جایی که قطع شده بود ادامه داد: اشهد ان لا اله الا الله. سربازان دشمن حیرت زده شدند و مؤذن دوم را نیز با تیر و شمشیر هدف قرار داده و ساکت کردند. روایت است که چون مؤذن دوم نیز افتاد، شخص سومی که پیرمردی سال خورده بود جلو آمد و با استقامتی بی‌نظیر کلمات باقی مانده اذان را کامل کرد. او فریاد حی علی الصلاة و حی علی الفلاح سر داد و او را نیز به قتل رساندند. به همین ترتیب مؤذن بعدی آمد، دشمن به او هم رحم نکرد، اما تا آن زمان اذان کامل شده بود و ندای حق به طور کامل در فضا طنین انداز گشته بود. الحمدلله رب العالمین. این واقعه نمادی شد از اینکه ندای حق را نمیتوان با نابود کردن جسمها خاموش کرد. ای ایرانیانه، علم بردارانی اسلام و کلمه گو، ایستادگی کنید. یک رهبر رفت، رهبر دیگری آمد، حتی اگر صفی از رهبران به قتل برسند و به فرض محال مملکتی هم باقی نماند، باز هم فتح و پیروزی از آن شماست، یقیناً از آن شماست و تمام دنیا این پیروزی را به رسمیت خواهد شناخت. خیرخواه شما، یک مسلمان